خب دوستان عزیز یه مروری داشته باشیم. ببینید دوستان، ما ارتباطاتی که در سطح جامعه میبینیم برخیش غیر مؤثره. یعنی طرف با حاشیه جنگ و دعوا جر و بحث میخواد کاراشو پیش ببره. توی این مدل مردم خیلی علاقه ای ندارن که با این تیپ افراد رابطه داشته باشن. دومین موضوع و دومین مدل روابط محترمانه هست. تو سطح جامعه همین رابطه رو با دیگران داشتیم. روابطی که مبتنی بر احترام متقابل هست. توی این رابطه موضوعی که وجود داره، ممکنه ما با یه سری افراد یه سری روابط رو داشته باشیم، ولی اگر از اونها درخواستی کنیم ممکنه درخواستمون پاسخ داده نشه و حتی حالت بعدش اینه که بعضی از مواقع اون رابطه قبلیمون هم مخدوش میشه. و توی سطح جامعه خب ما با یه سری افراد کار داریم، میخوایم از طریق اونها به یه خواسته‌ای برسیم، به یه هدفی برسیم. اینجا ارتباط مؤثر شکل میگیره. ارتباط مؤثر گفتیم روشیه که ما از طریق این نوع ارتباط میتونیم به هدف و خواسته خودمون برسیم. یه ابزاری برای ارتباط مؤثر وجود داره به نام همگامسازی یا رپورت. رپورت به 3 قسمت تفکیک میشه: یکی گفتاری، غیر گفتاری و گفتاری کرداری. گفتاری یعنی ما صحبت کردنمون رو چطور این کار رو انجام میدیم، با چه سرعتی، با چه لحنی، با چه لهجه‌ای و همه این مواردی که تا الان خدمتتون گفتم، همه این موارد گفتاری رو. حالا آیا گفتاری مهمتره یا غیر گفتاری؟ کدومش اثر بیشتری رو روی مخاطب میذاره؟ ببینید ما گفتیم 7% خود پیام ماست که انتقال داده میشه، یعنی صحبت، کلماتی که ما استفاده میکنیم 7% اثر میذاره. 93% مربوط به کارهایی که ما از تکنیک‌های همگامسازی میتونیم انجام بدیم. حالا خود اون 93% به 2 بخش تفکیک میشه. یکی گفتاری میشه 38%، یعنی تکنیک‌هایی که تا الان یاد گرفتیم، و غیر گفتاری 55%، یعنی مواردی که از این بخش به بعد میخوایم بهش بپردازیم. البته گفتاری و غیر گفتاری دوستان عین تار و پود میمونن. وقتی که با هم یه جا جمع میشن میتونن یه هدف زیبایی رو بر ما خلق کنن و یه کار قشنگی رو ما میتونیم باهاش انجام بدیم که میشه حالت گفتاری و کرداری. حالا از این بخش ما وارد تکنیک های غیر گفتاری میشیم. امیدوارم که اینها رو کاملا تمرین کنید و انقدر مرور کنید و تمرینش رو انجام بدید که درونتون به صورت یه ملکه در بیاد و به صورت نهادینه شما هر شخصی رو که میبینی بتونی سریع در چند ثانیه آنالیزش کنی و اگر لازمه باش ارتباط مؤثر رو داشته باشی بیایی و به راحتی از تکنیک‌هاش استفاده کنی.